Train comes, we turn it around. When it turntable, she 360 was on beige, كستنت round bay. Good. Ar beige كستمني شيء train مول. أنت شو مؤمنة؟ بس يعني turntable كست turn هر train مني بري مختلف bay. برای ذکر کنم منی از خانه برای سرویس خوب کانسپت بس اینی بیلدینگ کسته وقتی شوشنی منجای دنه ریزه تایر داره موتور داره او کستم پورا چیزش چکار میده برای اینجا درایور منی از خانه میشتون از ریز خانه. Why did he live in a train station? You might well ask. تو خونش سرویس میکرده تو خیلی اینچ کسته تا چیزه در که آدم مور رنگی مادرن یعنی لیفت رنگی گراجای مادرن ولی من که مو گاڑی تیلش چنج کرده است آدم مرافت استایش کست سرویس میکنه وغیره زی ترین انجن لیفت کنه چه که هیوی. Don't blow my engine. هیچ کارم نه خب من ایزی خامت خالی کرده و اوه اینی خوی انجن چه چپ پایفای خان که چیزش کنترل خوی اینی ایریه تیل خا چیزا مینداخته کویلا مینداخته اینجی کویلا مینداخته اینجی کست استیم چی کنترل نه خوی اینی سیتی درایور شی Are you familiar with the trolley problem? تو خناش ترالیه او ترینه اینی ترالیه ایناش ریزه ترالیهش منی شهر بده ترینش مثلا سامان مبر دور خو بس ایناش کسی ترالی هم زخات تو خنا ترالی میزنه اینا ترالیهش منی شهر بچلانه اینا زری الکتریسیتی میچلیده اون بله سرش تو خو کیبل اینا زری الکتریک وش استیم ایناش الکتریک اون تارش اصغر اینار تو کدام یک دنم منیز نکست چاقنی مقام زمان برتون کارم مکداز غربتم بده Steamtown خوینی ویزیتر سنتر شه خو لکوانا اینی ایریه شاید که انجی استادم شده تو خی کم ریزه نه اینی ترین دیگه یه استیم ICRR chicken history شام تو رو میگم Illinois Central 790